عقب نشینیشون رو ببندید به رگبار خمپاره تا اینا عددی نیستن. اگه 10 برابر اینا هم بیانیش بیسیم ما رو شنود میکنه. برای همین عمدن با صدای تلاش میکنن روحیه بچه‌ها رو ضعیف و ناامید کنن. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروزم با یک ویدیوی جذاب و فوق‌العاده از یکی از عملیات‌ها و مقاومت‌های قهرمان‌های تیپ 65 نوحد و نیروی مخصوص پیش شما اومدم. یک روایت سراسر هیجان و لحظات مخاطره آمیز. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از محتوای اون لذت میبرید. ولی قبل از اون اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو بزنین تا از ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. لایک هم فراموشتون نشه لطفاً. طبق معمول همیشه و سنت همیشگیمون ما این روایت رو از زبان خود این قهرمان میهن برای شما بیان میکنیم تا بتونید لحظه به لحظه هر اتفاقی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس یه نفس عمیق بکشین و با من وارد این روایت فوق‌العاده جذاب و شنیدنی بشید. ایشون روایتشون رو اینطور شروع میکنن که میگن سال 1362 بود که من رو منتقل کردن به پسوه از توابع شهرستان پیرانشهر. لشکر 23 همونجا توی پادگان پسوه مستقر بود. اونجا برای اینکه جاده ها تامین بشه و امنیت برقرار باشه پایگاه‌های مختلفی رو توی مسافت‌های دور و نزدیک ساخته بودن تا نیروهای لشکر موقع رفت آمد توی کمین ضد انقلاب‌ها نیفتن. منطقه به شدت آلوده بود. ضد انقلاب‌ها به هر طریقی که میتونستن مخصوصاً با استفاده از تاریکی شب نفوذ میکردن توی روستاها و مناطق و جاده ها رو مینگذاری میکردن. همین که مین منفجر میشد حمله به یگانهای عبوری و اونهایی که توی منطقه مستقر بودن رو شروع میکردن. واسه همین هم پایگاه ها رو روی ارتفاعات حساس مستقر میکردن. یکی از محورهای خیلی حساس محور 60-70 کیلومتری پسوه مهاباد بود که گردان 172 وظیفه داشت امنیتش رو برقرار بکنه. اون زمان نیروها تا 15 کیلومتری مهاباد رو پاکسازی کرده بودن، ولی بعد از اون دیگه منطقه کاملا دست ضد انقلاب بود. ارتفاعات شیخان هم از اون ارتفاعات مهمی بود که پاتوق اصلی و محل تجمع گروهکا به حساب می اومد. برای اینکه بتونن این ارتفاعات رو کنترل و مراقبت بکنن 2 تا پایگاه لیکبین و سیدآباد رو همون نزدیکی مستقر کرده بودن. پایگاه سیدآباد که توی 15 کیلومتری مهاباد بود آخرین پایگاه محسوب می شد و بعد از اون دیگه کلن منطقه می افتاد دست ضد انقلاب. من به عنوان فرمانده گروهان همراه با حدود 110 نفر نیرو توی این پایگاه مستقر بودیم. مقر ما دایره‌ای شکل بود و وسعتش به 2500 متر مربع میرسید. سراسر پایگاه رو سنگرهای کوچیک درست کرده بودیم. جاده‌ای که به مهاباد ختم میشد سمت چپ پایگاه بود و ما کاملا بهش دید و تسلط داشتیم. روبروی ما هم ارتفاعاتی بود که کلا دست ضد انقلاب بود، چون به ما نزدیک بودن مدام جاده ها رو مینگذاری میکردن. همین موضوع کار رو واسمون حسابی سخت کرده بود. برای تردد اول باید یه گروه تامین برقرار میشد و بعد گروه مینیاب اعزام میشد و آخر سر
وقتی مسیر کاملا پاکسازی میشد، نیروها برای مأموریت از پایگاه میزدن بیرون. با این وضعیت رفت آمد واسمون خیلی کار سخت میشد. واسه همین هم هفته‌ای 2 بار با خودرو میرفتیم سمت لشکر تا جیرو و مهمات بیاریم. هیچ پایگاه دیگه‌ای هم اطرافمون نبود. گاهی به نیروها میگفتم که اینجا فقط ما هستیم و خدا. ساعت 5 بعد از ظهر یکی از روزای تیر ماه بود. داشتم نیروها رو سرکشی میکردم که یهو خمپاره خورد کنار پایگاه. چند لحظه بعد چند تا خمپاره پشت سر هم خورد اطراف پایگاه. وقتی دیدم خمپاره‌ها دارن به اطراف میخورن و خود پایگاه نمیان، فهمیدم که شاید پایگاه‌های خودی که فاصله شون با ما زیاده دارن تیر ثبت میکنن تا اگه موقع لزوم احتیاج شد بتونن از ما پشتیبانی کنن. سریع رفتم اتاق بیسیم تا باهاشون تماس بگیرم. همون موقع بود که دقیقاً چند نفر از بچه‌ها گفتن دارن از بیرون به ما شلیک میکنن. فوری از سنگر اومدم بیرون که یهو خمپاره خورد دقیقاً وسط پایگاه و 2 نفر از بچه‌ها همونجا شهید شدن. بعد از اون دیگه بارون خمپاره بود که با شدت زیاد به اطراف پایگاه شلیک میشد. بچه‌ها کلاً زمینگیر شده بودن. قشنگ بارون آتیش بود که روی سرمون داشت میبارید. از همه طرف محاصرمون کرده بودن. تقریباً 90 نفر بودن و کاملاً مجهز اومده بودن. یه سری نیروی پشتیبانی آتیش هم داشتن که یکم دورتر روی ارتفاعات مستقر شده بودن و از اون بالا مدام روی سر پایگاه خمپاره میفرستادن. من از قبل یک گروه 15 نفره از بین سربازایی که خیلی زبل و نترس و صبور و بدو بگیر بودن انتخاب کرده بودم. اسمشون رو گذاشته بودم گروه سربازان ویژه. اینا نیروهای آموزش دیده‌ای بودن که تا درگیری شروع میشد بدون معطلی میرفتن سر پستای تعیین شدهشون رو شروع میکردن به تیراندازی. اینجوری نبودن که مثل بعضی از سربازا هول بشن و یا از ترس زمینگیر بشن. توی همین گیرودار سروان عباسی که معاون گروهانم بود دون اومد پیشم و گفتش که از سمت شمال پایگاه یه تعداد زیادی دارن با قاطر و کلی تجهیزات آروم آروم بهمون نزدیک میشن. سریع بلند شدم تا خودم اوضاع رو چک کنم. برای اینکه تیر نخورم مجبور بودم سنگر به سنگر برم جلو. وارد هر سنگری که میشدم اول یه نگاه به اطراف مینداختم و بعد چند تا نارنجک تفنگی سمتشون شلیک میکردم. با همین 10-12 تا نارنجکی که زدم تا حدودی زمینگیرشون کردم و نذاشتم راحت‌تر جلو بیان. چون اونا از ارتفاعات مشرف به مقر می اومدن ما دید خیلی خوبی روشون داشتیم. همینطور سنگر به سنگر در حال شلیک بودم. خودم رو به شمال پایگاه رسوندم. سریع داد زدم گفتم آرپیجی رو بردارید بیارید. چند تا گلوله سمت دشمن شلیک کردم. اونا هم وقتی دیدن اینجوری داریم مقاومت میکنیم کل پایگاه رو بستن به رگبار و آتیش سنگین و شدت تیراندازی انقدر زیاد شد که چشم دیگه نمیدید. همه جا پر شده بود از دود و خاک و آتیش. هوا که تاریک شد نه تنها از حملاتشون کم نشد بلکه بدتر هم شد، چون دور تا دور پایگاه مینگذاری شده بود. تنها راهی که میتونستن نفوذ کنن همون سمت شمال بود. درگیری‌ها به شدت ادامه داشت و اونا تونستن با پشتیبانی آتیش خمپاره خودشون رو تا 100 متری پایگاه برسونن. ولی وقتی که انقدر به ما نزدیک شدن یهو تیراندازی رو قطع کردن و شروع کردن به فحاشی و تهدید کردن تا جو روانی رو به هم بریزن. با بلندگو داد میزدن و تهدید میکردن که اگر تسلیم نشید همتون رو میکشیم. قشنگ معلوم بود که دارن تلاش میکنن روحیه بچه‌ها رو ضعیف و ناامید کنن. وقتی دیدم اوضاع اینجوریه یه فکری به سرم زد. به بچه‌ها گفتم دیگه تیراندازی نکنید، فقط تا میتونید شما هم داد و بیداد کنید، هی شعار بدید، هی بهشون دریوری بگین تا توی صدا توی کوهستان بپیچه. همینجوری که اینا داد و بیداد میکردن و شعار میدادن و با هر چی که تو توانشون داشتن فریاد میزدن، صدا هم توی منطقه کوهستانی میپیچید و با چند برابر پژواک صدا برمیگشت. با این کار هم لرزه به جون دشمن مینداختیم و هم نمیذاشتیم صدای تهدیدهای اونا به گوش سربازای ما برسه. ضد انقلابا وقتی دیدن نقشه‌شون نگرفته و نتونسته اراده ما رو سوس بکنه بدتر قاطی کردن و آتیش رو سنگین‌تر کردن. حالا دیگه با هدف و بی هدف با جسه و تیربار فقط داشتن به سمت ما شلیک میکردن. منطقه به شدت ناامن و به اصطلاح آلوده شده بود.
فاصلمون با پایگاه‌های دیگه انقدر زیاد بود که عملاً نمیتونستیم روی کمک کسی حساب باز کنیم. باید خودمون تنهایی از پس کار برمی اومدیم. به یکی از سربازا گفتم تو اصلا شلیک نکن، فقط کنار بمون و برام خشاب پر کن. انقدر پشت سر هم با ژسه و آرپیجی و نارنجک تفنگی شلیک کرده بودم که گوشام دیگه داشت سوت میکشید و دیگه صدا رو به سختی میشنیدم. توی همون هیروویر دیدم یکی از بچهای شجاع تیپ از شدت غیرت و هیجان پیرنشو در آورده و اسلحه به دست میخواد بزنه به دل دشمن تا تن به تن باشون بجنگه. سری پریدم جلوشو گرفتم، گفتم کجا داری میری؟ از پایگاه بری بیرون هم هدف راحتی میشی واسهشون و هم مجبوریم در رو باز بکنیم. این یعنی راه رو برای نفوذ اونا باز کردی. برگرد سر پست تا همینجا با دقت بشین راحت بزنتشون. حرفمو گوش کرد و دوباره برگشت به سنگرش. به سروان عباسی سپردم تا میتونه بین بچه‌ها مهمات پخش کنه تا هیچ کس دستش خالی نمونه. خودم هم خمپاره 60 رو آماده کردم و به یکی از نیروها گفتم فقط پشت سر هم شلیک کن، مخصوصا سمت در ورودی، تا فکر نزدیک شدن به سرشون نزنه. باید یه جوری روحیه دشمن رو میکوبیدیم. با بیسیم با مقر لشکر توی پسوه تماس گرفتم. اونا هم خیلی نگران بودن چون بهشون خبر رسیده بود که پایگاه ما سقوط کرده. میدونستم زنده انقلاب داره بیسیم ما رو شنود میکنه. برای همین عمدن با صدای بلند و حق به جانب گفتم اینا عددی نیستن، اگه 10 برابر اینا هم بیان هیچ غلطی نمیتونن بکنن. الحمدلله بچه‌ها همه سر حال و قبراق منتظرن، اگه مردین بیان جلو، که البته نیستن. وسط صحبت بود که یهو اونا پریدن روی خط و شروع کردن به فحش دادن. فهمیدم تیرم به هدف خورده. حسابی سوختن. بعد سری کانال بیسیم رو عوض کردم و با رمز وضعیت پایگاه و دقیق برای پایگاه مقر شرح دادم و برای لشکر گفتم که از نگرانی در بیان. آتش سنگین دشمن تا ساعت 2 نصف شب ادامه داشت. از اون ساعت به بعد کم کم فروکش کرد. دیدم دارن عقب نشینی میکنن. بالاخره ناامید شده بودم. به بچه‌ها گفتم حالا وقتشه. تمام مسیر عقب نشینیشون رو ببندید به رگبار خمپاره. تا دمدمای صبح بیدار موندیم و در حالت آماده باش کامل بودیم تا مطمئن بشیم منطقه رو خالی کردن. هوا که روشن شد شروع کردم به سرکشی. خدا رو شکر جز همون 2 نفری که اول درگیری ناغافل با خمپاره شهید شده بودن دیگه شهید یا زخمی دیگه ای نداشتیم. وقتی برای بررسی از پایگاه رفتم بیرون با صحنه عجیبی روبرو شدم. تجهیزات پزشکی رها شده، خون زیادی که روی زمین ریخته بود نشون میداد که تلفات سنگینی رو ازشون گرفتیم. هرچند طبق عادتشون جنازه ها رو با خودشون برده بودن، اما معجزه اصلی جای دیگه ای بود. وقتی به میدون مین و اطراف سیمخارداران نگاه کردیم زمین پر بود از خمپاره‌ای که اونا شلیک کرده بودن. بچه‌ها که جمعشون کردن چند تا گونی پر شده بود. اونجا بود که با تمام وجود به عنایت خدا ایمان آوردم. انگار یه حاله غیبی دور پایگاه بود که نمیذاشت اون همه خمپاره داخل محوطه اصابت بکنه. اگر اون امداد الهی نبود با اون حجم آتیش قطعاً پایگاه سقوط میکرد و فاجعه به بار میومد. با برقراری امنیت فرمانده تیپ و بقیه مسئولین خودشونو به ما رسوندن. بچه‌ها رو از سر شوق بغل میکردن و ازشون تقدیر میکردن. اون شب و اون مقاومت جانانه نه تنها پایگاه رو حفظ کرد بلکه باعث شد روحیه ایستادگی بین تمام نیروهای لشکر چند برابر بشه و همین شد رمز موفقیت ما توی عملیات‌های بعدی. اما بریم سراغ معرفی این قهرمان میهن، این دلاور ایران زمین، این شیر ایران زمین که برای این آب و خاک تا تونسته فداکاری کرده و زحمت کشیده. امیر سرتیپ دکتر محمد رضا قرایی آشیانی. تیمسار آشیانی از فرمانده‌های برجسته و از نخبگان نظامی ارتش ایرانه که ما قبلا هم یک ویدیو از روایت ایشون برای شما تهیه کرده بودیم. لینکش اینجا براتون میذارم، اون رو هم ببینید، خیلی جذابه. ایشون در تاریخ 22 بهمن 1358 وارد دانشکده افسری امام علی میشن و پس از پایان تحصیلات در سال 1361 و طی دوره مقدماتی توی مرکز پیاده شیراز به لشکر 23 نیروهای مخصوص منتقل میشن. ایشون
با پشتکار و توانمندی بالا دوره‌های سخت و تخصصی متعددی از نظیر نوهد، چتربازی، رنجر، اسکی، قواسی و کوهستان رو با موفقیت پشت سر میذارن. ایشون خدمت میدونی خودشون رو در گردان 172 تیپ 2 لشکر 23 و تحت فرماندهی سروان بیژن پارسا، یکی از دلاوران ایران زمین هم هستن، تیمسار پارسا، آغاز میکنن و توی درگیری های خیلی زیادی بین گروهک‌های دشمن و ارتش بعث عراق دلاوری میکنن و توی مناطق مختلف عملیاتی حضور فعال و تاثیرگذار زیادی داشتن. تجربیات گرانبهای ایشون توی میدون نبرد در کنار شجاعت و خردمندی و جسارت باعث میشه که با دستور مستقیم فرمانده وقت نیروی زمینی یعنی امیر سپهبد شهید علی صیاد شیرازی به همراه 5 نفر دیگه از زبده ترین افسران ارتش و نیروهای مخصوص مأموریت پیدا کنند تا به دانشکده افسری برگردند که هدفشون از این انتقال تجربیات جنگی، ارائه آموزش‌های کیفی به دانشجویان و اهتمام توی پرورش نسل جدیدی از افسران شجاع و تداوم و توسعه منابع انسانی بود و اینه که نظم ارتش رو نشون میده. امیدوارم که من با این ویدیو تونسته باشم نظر شما رو جلب بکنم. حتما برای من نظراتتون رو بنویسین. آیا تیمسار قرایی رو میشناختین یا از طریق ما با ایشون آشنا شدید؟ آیا از این ویدیو رضایت داشتید یا نه؟ حتما نظراتتون رو بنویسید. به خدا من این نظرات رو که میگم برای من بنویسین هم باعث میشه که ما روحیه‌مون بره بالاتر و بتونیم ویدیوهای بهتری رو برای شما تهیه بکنیم و هم کمک میکنه که روایت این قهرمان‌های میهن رو بیشتر به گوش مردم عزیزمون برسونیم. اینجا زاغ مدیاست و من هم خاک پای شما جلال هستم.